خوش اومدید. امروز میخوایم با هم دیگه آش انار و لبو درست کنیم. این آش یه آش اصالتا شیرازیه، ولی من اومدم یکم رسیپیشو تغییر دادم و حبوباتش رو کمتر کردم که آش سبکتری بشه و به شدت مناسب شب یلدا، چون که انار داره، لبو داره و خیلی خوش رنگه. بریم با هم دیگه درستش کنیم این آشو. دیگه سبزی ها رو هم شستیم و بریم سراغ خود آش. پیاز رو نگینه خورد کردیم و باید یه کوچولو سرخش کنیم.
وای عالی شده. طعمش متفاوته با آش‌های دیگه ولی خب واقعا خوشمزه است. یه طعم ترش و شیرین داره و اینکه این دونه های انار میاد زیر دندون خیلی باحاله. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.